سلام خدمت همراهان گرامی و وقتتون بخیر. پویانم و در خدمتتون هستم با یک بگم حرف های یک برادر بزرگتر. این روزها که خیلی ها به خاطر اینکه واقعا از تأمین امرار معاششون دارن عاجز میشن، دیگه چیزی برای دست دادن ندارن، واقعا میان خیابون اعتراض میکنن، تیر میخورن، شکر بهشون میزنن، گاز اشکاور نوش جان میکنن. این تفلک ها دارن این کارها رو میکنن و اعتراض هایی که من نوعی جرأتش رو ندارم برم بیرون و بگم، این اعتراض ها رو انجام میدن. حداقل کاری که به عنوان انسان میتونیم بکنیم اینه که در این روزها اگر پیجی داریم توش جوک و طنز نذاریم، یکم هوای همدیگر رو داشته باشیم به عنوان انسان. میگن تو که از مهنت دیگران بیغمی، نشاید که نامت دهند آدمی. الان صحبت داستان دیدار فوتبال ایران و کانادا خیلی داغ شده. رسانه های داخلی و خارجی هر دو منطق خودشون رو میگن و درستش هم این هست، همه نظراتشون رو میگن، قضاوت با خود شنونده است. میگن شنونده باید عاقل باشه، حتی منی که اینجا دارم حرف میزنم، شما در نهایت باید فکر کنید و ببینید که درست چیه غلط چیه. خیلی ها میگن فوتبال ورزش سیاسی نیست. خب شما شاید یادتون نیاد، من 40 خورده ای سالمه و در این سالها ایران مدال‌های بسیاری را از دست داد فقط به خاطر اینکه ورزشگاهش حق نداره با ورزشگاه اسرائیلی مسابقه بده. پس ورزش ایران سیاسی هست. این برای بستن دهن اونهایی که میگن ورزش سیاسی نیست. ورزش ایران کاملا سیاسیه. این یه مطلب. مطلب بعدی راجع به پرواز PS752 هست که قتل صورت گرفته. با موشک زدنش، قتل، انسان ها کشته شدن، انسان ها رو به کشتن دادن، انسان ها رو زدن کشتن، این قتله. و یک سری خانواده هایی که اصالت ایرانی دارن، برادر و خواهرای ما، عزادار هستن، هنوز بهش رسیدگی نشده و میدونیم مربیان تیم های فوتبال و صاحبان باشگاه و اینا خیلی هاشون مال سپاه و اینها هستن. مجموعه ای که این موشک رو شلیک کرده و مسئول باید شناخته بشه. حالا این رو در نظر بگیرید که اینطور فرض کنید، میخوام اینجور بهتون بگم حسشون چیه. دوست صمیمیتون رو، نه برادر یا پدرتون رو، خواهر یا مادرتون رو یک نفر میکشه، خواهر شما، مادر شما تو خیابون در راه میره، یه نفر میکشتش و بعد این آدم میاد تو خونه شما میخواد جشن تولد هم بگیره و شما هم کاری از دستتون بر نیاد. حس رو ببینید که این هموطنانمون خانوادهشون، خانواده فقط شوهرش، برادرش، خواهرش نیست، پدر، مادر، خواهر، برادر، حتی پسرم و فامیل ها یکی دو نفر نیستن. اینها چه حسی دارن؟ پس اگر میگن مخالف این بازی هستند، این رو درک کنید و این رو هم تو کله بعضی باید فرو کرد که نادان. این که میگن با کانادا دیدار دوستان نداشته باشی، چه ربطی به جام جهانی نداره، ایران میتونه بره جام جهانی. موضوع سر رفتن کانادا، این تیمی هست که وابسته به یک حکومتی هست که ورزشش سیاسیه و این دقیقا حکم اون جشن تولد رو پیدا میکنه. و تا وقتی خودتون رو جای اون افراد نذارید نمیفهمید و این نهایت خودخواهی و بیغم بودن از مهنت دیگران اینجور آدم هاست که این رو نمیفهمن. یک چیز کلی هم با توجه به وضعیت کشور باید دونست و اونم اینه که اگر بارها دیدید که دروغ میگه نفر به شما، دیگه چوپان دروغگوه. وعده تحصیل رایگان، آب و برق مجانی، وعده
اینکه اقتصاد بهتر میشه، آنچنان رونق اقتصادی ایجاد کنه نتیجه شدیدین. دولت باید خدمتگزار مردم باشه، اختلاس ها رو دیدین. شیپیش نجدی که حالا میاد بهش پست جدید هم میدن، یه دکتر هم بهش چسبوندن، حالا به شیش کلاسی هم دارن میگن جراح، کار نداریم. این چیزها رو دیگه خودتون باید بفهمید که کیا دروغگوان. اصلا هم کاری به هیچ کشور خارجی، رسانه خارجی ندارم. یک عده نمیفهمند، خیلی جاهای دنیا خیلی غلط ها میکنن، دلیل نمیشه که حکومت ایران هم همون کارا رو بکنه. یه کشور بدبختی میاد یه کاری میکنه، کشوری که نفت داره، از لحاظ جاذبه های توریستی در مقامی قرار داره، برید اینها رو سرچ کنید که میتونه درآمد آنچنانی داشته باشه، ولی انقدر توریست های خارجی رو اذیت میکنه، مبادا این درآمد به مردم ایران برسه. جلوی انواع درآمد های ایرانی ها رو میگیرن به هر طریقی، و اونهایی هم که به هر حال به نوعی به موفقیتی میرسن انقدر اذیتشون میکنن که یا بذارن برن یا ول کنن. خیلی از شغل ها رو میگیرن. متاسفانه خب در ایران هم آدم هایی که وابسته به این داستان شدن کم نیستن. واقعیت اینه، من تو ادارات دولتی کار کردم، بسیاری در حرف میگن که میخوان شرایط عوض شه، در عمل نمیخوان. چرا؟ چون میدونه این با یه پارتی اومد اونجا مدیر شده، یا کارمنده میدونه این وابستگی با اون مدیره که هیچ سوادی نداره با پارتی اومده اونجاست، و اگه روزی حکومت بخواد بهینه بشه، مدیرها باید خب درست بشن، مدیرهای کارآمد بشن، از رئیس جمهورش بگی تا الی آخر، و اون همین شغلش رو از دست میده طبیعتاً. بنابراین در عمل نمیخوان، و به هر حال شرایط سخته، نمیشه انتظار داشت، ولی انتظار همدردی رو میشه داشت که در این روزها حداقل اگر اینها رو رعایت نمیکنیم، ضدش هم عمل نکنیم، حداقل ضدش حرف نزنیم. اگر از این برادر و خواهرامون حمایت نمیکنیم، از هموطنانمون دوستانمون حمایت نمیکنیم، حداقل ضدش نباشیم. میبینید یعنی صدا و سیما نباشیم. میاد یکی از عوامل خودش رو، یکی از دست نشونده هاش رو که دیگه زبونش زخم شده، میاره توی تلویزیون که بگه نه شرایط خیلی هم خوبه و اینها، من با یارانم اینها رو خریدم. خب من و توی عاقل میدونیم، اولش میان با قیمت های قبلی نشون میدن، بعد اصلا تو ادیت حذفش میکنن، و بعد هم اصلا برو خودشون نمیارن که قیمت واقعی چیه، مصرف مردم چقدر هست. تازه مصرف مردمی که بیچاره با نداری دارن این کارو میکنن، یعنی به زور با ارزون ترین چیزها دارن فقط شکمشون رو سیر میکنن. نمیگه آقا یک انسان باید مثلا بادوم بخوره، کلسیم میخواد بدنش، یک لیوان شیر در روز جوابگوی کلسیم بدن نیست، ماست، پنیر، لبنیات باید زیاد بخوره، اینجوری نیست که روزی یه لقمه نون و پنیر بخوره، اینها رو نمیگه. و اگه بخواد اینها رو بخوره چقدر هزینه، نمیگیم یا رو باید بلو بری بخوره، نه، میوه رو که باید بخوره، لبنیات رو که باید بخوره، گوشت رو که باید دیگه هفته یکی دو دفعه بخوره، اینها رو داریم میگیم، اینها رو کتمان میکنه. خلاصه یعنی به ما که ثابت شده، مگه شما جوان ها و نوجوان ها هنوز متوجه نشده باشید، ما دیگه دروغ ها رو شناختیم، جوپان دروغگو رو شناختیم، صدا سیما رو شناختیم، دولت رو شناختیم. اینها رو خواهش میکنم ازتون، اگه پیج سرگرمی دارین، اگه دوستانتون پیج جوکوب تنز دارن، بگین حداقل این روزها متوقف شن، این چند روز خودخواهی نداشته باشن. چی بگم، من که به شخص تمام این پیج هایی که این یکی دو هفته همون مسخره بازی رو انجام میدادن همه رو بلاک کردم، که حتی بعدا هم به اشتباه دوباره واردشون نشم. این نمیدونم چجوری بگم، اگر بخوایم شرایط بهتر شه باید حداقل از خودمون شروع کنیم. میگم من خودم آدم ترسویم، من جرئت ندارم برم بیرون اعتراض کنم، من میترسم از گلوله، از اینکه آسیب ببینم، تنها زندگی میکنم، بزن شلو پلم کنم، کسی نیست کمکم کنه. ولی حداقلش اینه که ضدش عمل نکنیم.
و این رو بفهمیم. به خاطر یک مسابقه 90 دقیقه‌ای این جور و جفا رو در حق داغداره اون حادثه روا نداریم و به نوعی به حکومت باید بفهمونیم که خر خودتی. ببینیم مشابهت های حکومت های دیکتاتوری را، از من نشتمیم، به این سرچ کنیم. صدام میومد بچه ها رو ماچ میکرد، برایش سرود میخونه. حاکم کره شمالی هم بچه ها میان سرود همین مشابه ای فرمانده خودمون رو اجرا میکنن. اونا میگن چی رهبر عزیزی همچین چیزی، دقیقا همین سرود هست، یه رقص مشابهی هم داره اجرا میکنن. تمام دیکتاتور هیتلر همینطور اجبار میکردن عقایدشون رو، طرز فکرشون و ایدئولوژیشون رو به بچه ها، که بچه ها این رو باید فکر کنید، این قدیسه، این جانشین خداست، از این حرف ها. ولی شماها دیگه مثل نسل های قبل نیستید که بتونن مغزتون رو ببندن. اینترنت رو دارین، عقل هم دارین، خودتون برین سرچ کنین. باز هم خواهش میکنم این روزها مراعات قشر دردمند جامعه داخل و خارج رو بکنین. ممنونم.